این 5 تا فیلم عاشقانه قطعاً اشکتون رو در میاره. درود به همه رادیو فیلمیا. خیلی خوش اومدید به اولین قسمت از معرفی فیلم‌های عاشقانه. اگر هنوز عضو کانال ما نشدید، دکمه قرمز سابسکرایب رو خاکستری کن تا با هم بریم تو دنیای فیلم و سریال یه چرخی بزنیم. بدون معطلی و حرف اضافه بریم سراغ معرفی همون. فیلم شماره 1، بخت پریشان. فیلمی که داستان عاشقانه و در عین حال غم انگیز داره و قطعاً احساستون رو درگیر میکنه. بخت پریشان فیلم آمریکاییه که در سال 2014 ساخته شده و کارگردانش جاش بون هست. این فیلم بر اساس رمانی پرفروش به همین اسم نوشته شده و داستانش در مورد 2 تا نوجوان به نام هیزل و آگوستاسه که هر دوتا به سرطان مبتلان. فضای فیلم خیلی خاصه. یه طرفش پر از امید و عشق و از طرف دیگه پر از غم و اندوه. این فیلم بهمون نشون میده که حتی توی سخت‌ترین شرایط هم میشه عاشق شد و به زندگی امیدوار بود. داستان فیلم هم خیلی قشنگه. هیزل یه دختر 16 ساله است که به سرطان تیروید مبتلاه. یه روز توی گروه حمایت از بیماران سرطانی با آگوستوس آشنا میشه که اون هم به سرطان خون مبتلاه. این 2 نفر عاشق هم میشن و با وجود بیمارشون سعی میکنن که از زندگی که دارن لذت ببرن. این فیلم یکی از اون فیلماییه که حتما بهتون پیشنهاد میدم ببینیدش. فیلم شماره 2، خورشید نیمه شب. یه فیلم عاشقانه و احساسی که قطعاً درگیرش میشه. خورشید نیمه شب ساخته سال 2018 است و توسط اسکات اسپیر کارگردانی شده. داستان فیلم خورشید نیمه شب در مورد یه دختر جوان به اسم کیتی است که یه بیماری خیلی خاص داره و اون به نور خورشید حساسه. یعنی اگر زیر نور خورشید بره براش خیلی خطرناک میشه. به همین خاطر کیتی مجبوره هر روز توی خونه بمونه و از دنیای بیرون خبری نداشته باشه. اما یه شب یه اتفاق خیلی قشنگ میفته و کیتی با یه پسری به اسم چارلی آشنا میشه که اون عاشق موسیقیه. این دوتا کم کم به همدیگه نزدیک میشن و یه عشق قشنگ بینشون شکل میگیره. اما این عشق یه چالش خیلی بزرگ داره و اونم بیماری کیتیه. بریم سراغ فضای فیلم. فضای فیلم خورشید نیمه شب فضای خیلی خاص و رویاییه. یه طرف ما یه دختر رو داریم که آرزوهاش پشت پنجره اتاقش زندانی شده و از طرف دیگه یه پسر رو داریم که دنیاش پر از موسیقی و امیده. ترکیب این 2 تا شخصیت و فضای تاریک و روشن که توی فیلم وجود داره یه حس خیلی عجیب و غریب به آدم میده. یه سفر به گذشته و تجربه یه عشق نوجوانی شیرین. دختر قرن 20 یه فیلم کره‌ای فوق‌العاده دلنشینه که تو سال 2022 ساخته شده. این فیلم ما رو به فضای سال 1999 میبره. داستان فیلم چطوریه؟ داستان فیلم حول محور یه دختر دبیرستانی به اسم بورا میچرخه که یه شخصیت پر انرژی و دوست داشتنیه. بورا از دوست صمیمی خودش یهوندون میخواد که در نبودش به پسری که یهوندون بهش علاقه‌مند شده نزدیک بشه و اطلاعات بیشتری رو در موردش جمع کنه. اما توی این مسیر بورا خودش عاشق این پسر میشه و ماجراهای خنده‌دار و احساسی زیادی رو تجربه میکنه. فضای فیلم دختر قرن 20 یه فضای خیلی دلنشین و نوستالژیکه. با دیدن این فیلم انگار به دوران نوجوانی‌های پدر مادرمون میریم و خاطرات شیرین اون دوران رو تجربه میکنیم. موسیقی فیلم، لباس‌های شخصیت‌ها و لوکیشن‌های مختلف همه اون دوران رو میتونن برای ما تداعی کنن. فیلم شماره 4، مسافران یا پسنجرز. یه فیلم علمی تخیلی فوق‌العاده جذابه و البته کمی پیچیده و کاملا احساسی. این فیلم ما رو به دنیای آینده میبره، جایی که سفرهای فضایی بین ستاره‌ای یک امر عادی شده. داستان فیلم چطوریه؟ داستان فیلم در مورد هزاران مسافریه که در یک فضاپیما در خواب مصنوعی فرو رفتن تا بتونن مسافت طولانی بین زمین و یک سیاره قابل سکونت رو طی کنن. اما به دلیل یک نقص فنی 2 نفر از مسافران 90 سال زودتر از موعد مقرر بیدار میشن. حالا این 2 نفر باید راهی رو برای زنده موندن در این فضاپیمای بزرگ پیدا کنن و با چالش‌های عجیبی که پیش رو دارن روبرو بشن. اما فضای فیلم مسافران فضای بسیار جذاب و متفاوت داره. از یک طرف ما یه فضاپیمای لوکس و مجهز داریم که پر از امکاناته و از طرف دیگه یه فضای بسیار تنها و سرد که 2 نفر باید در اون به زندگی ادامه بدن. این تضاد بین این 2 تا فضا یه جذابیت خاصی رو به این فیلم داده. این فیلم رو هم بهتون پیشنهاد میدم حتما ببینید. و اما فیلم شماره 5، دفترچه خاطرات. بیایم بریم به دنیای رویایی و احساسی فیلم دفترچه خاطرات سفر کنیم. دفترچه خاطرات فیلمی کلاسیک و عاشقانه
و جاودانه که در سال 2004 توسط نیس کاستاویس کارگردانی شد. این فیلم با بازی‌های درخشان رایان گاسلینگ و ریچل مک داستان عشقی زیبا و پرفراز و نشیب رو روایت میکنه. داستان فیلم چطوریه؟ داستان فیلم دفترچه خاطرات ما رو به دو دوره زمانی متفاوت میبره. در زمان حال نوئل پیرمردیه که در یک خانه سالمندان زندگی میکنه و با خوندن دفترچه خاطراتش ما رو به گذشته میبره. در گذشته نوئل جوان عاشق دختری به نام الی میشه، اما تفاوت طبقاتی و مخالفت خانواده ها این دو عشق از همدیگه جدا میکنه. فیلم دفترچه خاطرات هم یکی از اون فیلم هاییه که خیلی بهتون پیشنهاد میکنم ببینیدش. دمتون گرم که تا اینجا با ما همراه بودین و معرفی این 5 تا فیلم رو هم دیدین. اگر به دنیا فیلم و سریال خیلی علاقه دارین، 2 تا فیلمی که روی صفحه میاد رو هم حتما ببینید. بازم دمتون گرم و خدا نگهدار شما.